بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در دین مبین اسلام در خدمتان می باشم. در نشست‌های گذشته به پاره‌ای از این حقوق در زمینه‌های مختلف مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. در این نشست می‌خواهیم به یکی دیگر از حقوق زنان اشاره داشته باشیم. در نشست‌های گذشته اشاره داشتیم در مورد حق تملک زنان، در مورد اینکه یک زن در واقع از حقوق اولیش این است که بتواند در زمینه اقتصادی فعالیت‌هایی داشته باشد و همچنین اینکه در واقع در زمینه علم و دانش این که بتواند آموزش ببیند، در مورد حق تملک ما یملک و حقوق دیگری که در سنت پاک نبوی به عنوان یک حقی از حقوق زنان بیان و روشن شده است. در این نشست اجازه بفرمایید به موضوع دیگری اشاره کنیم، برای اینکه با توجه به این موضوع مهم، به این قضیه مهم پی میبریم، برای اینکه بدون کمترین شک و تردید الله واحد عز و جل در قرآن کریم و پیغمبر بزرگوار اسلام در سنت پاکش تأکید دارند بر رعایت کردن حقوق زنان. از جمله این حقوق مشورت کردن با قشر زنان. آیاتی نظیر و شاورهم فی الامر و همچنین و امرهم شورا بینهم و آیات دیگری که در قرآن کریم داریم. این آیات خطابی است به پیامبر ما علیه الصلاة و السلام، یعنی اینکه سرور بشریت را مورد خطاب قرار میدهد الله ذوالجلال، بر اینکه با همه میتوانی در واقع مشورت کنی. و شاورهم فی الامر و امرهم شورا بینهم. این امر مهم پیام‌های مختلفی دارند، بر اینکه مشورت کردن با دیگران مفید می باشد و همچنین پیامبر ما علیه الصلاة و السلام از این امر مهم مستثنا نشده. و شاورهم فی الامر، یعنی این که تو که پیغمبر خدا هم می باشی، با دیگران هم خوب است که در زمینه‌های مختلفی چه مشورت کنیم. و اینجاست که شاهد هستیم طبق روایت‌های متعدد بر اینکه پیامبرمان علیه الصلاة و السلام با قشر زنان مشورت‌هایی داشته. پس مشورت کردن با دیگران مختصر بر این نمی شود که فقط یک فرد می تواند با فرد دیگری از قشر مردها چه مشورت کند، و یا اینکه پیامبر علیه الصلاة و السلام به این مأمور نشود که فقط و فقط مشورت یاران خودش از قشر مردان بپذیرد و مشورت با قشر خواهران را نادیده بگیرد. چنین نیست. پس در وهله اول به این نتیجه می رسیم برای اینکه مشورت یک امر مشروعی است که ثابت می باشد در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی. مورد دوم اشاره داشتیم بر این که پیامبر ما علیه الصلاة و السلام مأمور شدند و این مشورت را در اختیار او قرار داده شده است که ای پیامبر تو هم می توانی با قشر زنان چه مشورت کنید. خب در سنت
یک امر مهمی ثابت شده است که پیامبر ما علیه الصلاة و السلام با ام المؤمنین ام سلمه همسر گرامی خودش در صلح حدیبیه، در اونجا پیامبر علیه الصلاة و السلام به مشورت همسر خودش گوش میکردند. در اونجا به این مشورت گوش کردند و پذیرفتند. جالب اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام به ام سلمه این فرمایش را ندادند برای اینکه تو حق مشورت نداری. اما ما میبینیم که در این شرایط بسیار سخت و حساس ام سلمه رضی الله عنها، این زن در واقع حکیمی که بوده، از روی حکمت این مشورت به پیامبر علیه الصلاة و السلام میدهد. در صلح حدیبیه مسئله اتفاق افتاد برای اینکه در اونجا یک سری در واقع اتفاقیه‌ای بین پیامبر علیه الصلاة و السلام و مشرکین قریش امضا شده، بین پیامبر و بین سران مشرکین قریش. ظاهر این قضیه این است که یاران پیامبر علیه الصلاة و السلام در واقع متوجه شدند که ظاهر قضیه به نفع ما مسلمانان می باشد و اینجاست که افرادی همچون امیرالمومنین عمر رضی الله عنه حتی به محضر پیامبر علیه الصلاة و السلام، در محضر پیامبر مشرف شدند و گفتند یا رسول الله مگر ما بر حق نیستیم؟ پیامبر فرمایش دادند بله. خب اگر ما بر حق باشیم، این ظاهر قضیه و این اتفاقیه‌ای که با سران مشرکین قریش در مورد همین صلح حدیبیه دارید، این به ضرر ماست. اما اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام از روی وحی این صلحی که داشتن در واقع اتخاذ فرموده. یاران پیامبر علیه الصلاة و السلام که در واقع بشرن، معصوم هم نیستن، ظاهر قضیه مشاهده نمودند اما از باطن قضیه اطلاعی ندارند. در نهایت پیامبر علیه الصلاة و السلام چنین احساس داشتند که یارانش از این امر ناراضند. در نهایت پیامبر علیه الصلاة و السلام اینجاست که در اون موسم در واقع میخواستند که اون شعیره بزرگ دین به جا بیاورند. ام سلمه رضی الله عنها مشورتش به پیامبر علیه الصلاة و السلام این است که به هر حال یاران تو، شاگردان تو یا رسول الله معصوم نیستند و ظاهر قضیه را میبینند. اما الان تو ای پیامبر قربانی کن، اون که به عنوان هدی می باشد و سر خودت را کوتاه میکنی و یا میتراشی، این مناسک را به جا می آوری و همین که مناسک را به جا بیاوری مطمئن باش که همین که شاگردان تو، یاران تو این عمل تو را ببینند بهت اقتدا میکنند و از تو پیروی میکنند و همه شروع میکنند به انجام دادن این شعیره بزرگ. و چنین شد. پیامبر علیه الصلاة و السلام مشورت ام سلمه را پذیرفتند و عملی کردند و قضیه تموم شد. توجه بفرمایید، جالب است که در این مسئله پیامبر علیه الصلاة و السلام مشورت یک زن را پذیرفتند. پس به این نتیجه میرسیم برای اینکه در دین مبین اسلام به همان گونه که جایز است یک فرد با سایر هم نوعان خودش از قشر مردان مشورت کند، جایز است برای یک فرد با مادر خودش، با همسر خودش، با دختر خودش، با خواهر خودش، با سایر هم نوعانش از قشر زنان هم چه مشورتی داشته باشد. و این هم در واقع اگر خوب دقت کنیم یک حقی از حقوق مهم زنان در این داستان چه نهفته می باشد.
این مورد اول. مورد دوم اشاره کنم به این، برای این که روایتی داریم که متاسفانه بعضی به این استدلال میکنن، برای این که پیامبر علیه السلام فرمایش دادن شاوروهن و خالفوهن، یعنی این که با زنان مشورتی داشته باشید، با اونها مشورتی کنید، اما ضمن مشورت اونها نپذیرید و با اونها مخالفت کنید. این روایت که ممکن است در واقع روایت مشهوری باشد و مخصوصا نزد عوام مردم، اما این روایت صحیح نیست. این روایتی است مکذوب است بر پیامبر ما علیه السلام. حاشا و کلا که پیامبر ما علیه السلام چنین فرمایشی داده باشند. پس اینجاست که دشمنان دین مبین اسلام این گونه روایت های موضوع و مکذوب، این گونه روایت هایی که اصل و اساس و ریشه‌ای در دین مبین اسلام دارند، مستمسک خودشان را قرار میدهند و اینجاست که بعضی از عوام مسلمانان که در واقع آشنایی چندانی با قرآن و سنت نداشته باشند، اونها را شکار میکنند و میگویند که این پیامبرتون چنین هم گفته است که با قشر زنان مشورت کنید و با آنها مخالفت کنید و این ادعا میکنند برای اینکه خب این منافات است با حقوق زنان. پس کوست که در واقع رعایت کردن حقوق زنان که شما مسلمانان از اون در واقع سخن میگویید؟ پس توجه بفرمایید بینندگان از محترم، در دین مبین اسلام حقوق زنان به طور کافی و وافی رعایت می شود و به اون دستور داده شده است. اما اینجاست که ممکن است همانطوری که عرض شد نزد یک سری افرادی که از اسلام هیچ گونه اطلاعی نداشته باشند و چند شبهه‌ای که به گوش اونها برسد باور میکنند و فکر میکنند که بله واقعا در دین مبین اسلام حقوق زنان رعایت نمی شود. و باز هم مورد دوم به این اشاره هم داشته باشم که یکی دیگر از داستانهای قرآن کریم در مورد داستان دختران شعیب و به طور مختصر در این مورد هم اشاره کنم، برای این که باز هم در اینجا دختران شعیب مشورتی میدهند به پدر بزرگوار خودشان و اینجاست که پدرشان این مشورت را از اونها میپذیرد و عملی میکند. در این مورد الله واحد عز وجل در واقع چنین میفرماند: قالت احداهما یا ابتی استأجره ان خیر من استأجرت القوی الامین. این برمیگرده به داستان و ماجرای موسی علیه السلام که در اون سفری که در واقع در نهایت موسی با این دو دختر شعیب ملاقاتی میکنه سر همون در واقع چاهی که در اونجا همه مردم گرد آمدن تا اینکه به حیوانات خودشان آب بدهند و ملاحظه می شود برای اینکه اینجا موسی به اونها کمک میکند و مشاهده میکند که این دو دختر چه دختر عفیف و پاکی هستند و الی آخره. در نهایت این دو دختر زمانی که بازگشتند به منزل خودشان این مشورت را به پدرشان دادند، برای اینکه از پدرشان چنین درخواست کردند که این شخص را به عنوان در واقع اجیر و کارکن نزد خودش بگیرد. پس اینجاست که داستانهای مختلفی از این گونه داستانها داریم در دین مبین اسلام، برای اینکه دین مبین اسلام مشورت با زنان یکی دیگر از حقوق زنان بیان می کند و همچنین در واقع یکی دیگر از حقوقی که در مورد قشر زنان هم در این
در این مسائل بیان می شود، روایت می شود بر این که روزی عمر بن الخطاب رضی الله عنه در واقع خطبه ایراد می فرمایند در مورد مهر و صداق زنان. توصیه عمر رضی الله عنه بر این است که این مهر بایستی در واقع حد اقل باشد و الی آخره. اما در نهایت در اونجا یکی از زنی، یک بانوی مسلمان، یک بانوی بزرگواری که از قشر زنان می باشد، اینجاست که وارد مناقشه می شود با امیرالمؤمنین رضی الله عنه و با او وارد گفتگو می شود که الله ذوالجلال در قرآن کریم می فرمایند و آتیتم احداهن قنطارا. اینجاست که این زن به امیرالمؤمنین چنین میگوید بر این که الله ذوالجلال میفرمایند که و آتیتم احداهن قنطارا. قنطار یعنی این که در واقع یک کنایه از امر زیادی از این که در واقع میتوانید گردنبندی و یا این که طلای زیادی به عنوان صداق و مهریه زن پرداخته شود و این یک امر جایزی می باشد در شریعت اسلامی. یعنی این که الان این زن به خودش این اجازه می دهد با استدلال به این آیه کریمه، بر این که این آیه کریمه این را می رساند و پیغامش چنین می باشد که پس در جانب صداق و مهریه اگر شخصی بتواند به میل خودش میتواند در واقع مهریه زیادی هم پرداخت کند. درست است که دین مبین اسلام در جانب پرداخت مهریه به این تشویق و ترغیب میکند که مهریه با توجه به در واقع شرایط زمان و مکان و با توجه به شرایط اقتصادی در هر زمان اینجاست که تشویق و ترغیب دین مبین اسلام که مهریه که همان صداق زن می باشد این که کمتر باشد و هر چقدر که این مهریه با توجه به روایت های متعددی که داریم هر چقدر که کمتر باشد برکتش بیشتر می باشد، خیریتش در واقع منعکس می شود بر زندگی چه زناشویی این زوجین. روی هم رفته در نهایت این مبحث عرض کنم بر این که الله واحد عز و جل و پیامبرش علیه الصلاة و السلام به این دستور میدهند بر این که حقوق زنان تحت هر شرایطی که باشد بایستی رعایت شود و همچنین به این انسان به طور عموم چه مرد باشد و چه زن به این مکلف شدند که حقوق سایر هم نوعان خودشان و سایر موجودات و مخلوقات هم چه رعایت کنند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.